موضوعی قابل تأمل: چرا مزارع چای نیاز به سمپاشی نداره، آفت بهش نزدیک نمیشه و حیوانات هم طبق غریزه‌شون نزدیک مزارع چای نمیشن و کلاً علف چای رو نمیخورن؟ سلام، فرش اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. اینو معمولا چایکارها میگن که ما مزارع چای رو سمپاشی نمی کنیم و حتی حیوانات هم بهش نزدیک نمیشن و از این بابت نگرانی ندارن. حیوانات طبق غریزه‌شون این تشخیص رو میدن که چایی یک گیاه سمی هست و خوراکی نیست، اما از جایی که انسان دو بعدی هست و حق انتخاب داره، میتونه انتخاب کنه که این چای رو بخوره یا اینکه نخوره. اما ما میخوام علمی بهش بپردازیم از نگاه طب روز و طب قدیم، اینکه چرا، مگه چه اشکالی به وجود میاره در سلامتیمون که این همه تاکید بر این هست که ما اجتناب داشته باشیم از خوردن چای سیاه. چای سیاه حاوی تانین هست، اگزالات اسید داره، کافئین داره و وقتی که ما صبحمون رو با یک چای سیاه شروع میکنیم، این چون ادرار آور هست و کافئین داره، مایعات زیادی رو از بدنمون دفع میکنه و پلاسما غلیظ میشه و وقتی پلاسما غلیظ میشه، آنزیم ها کار خودشون رو نمیتونن درست انجام بدن و رسوب سموم تو بدنمون خواهیم داشت. طبق همون مبانی طب ایرانی اصطلاحاً گفته میشه فرد غلبه سودا پیدا کرده. غلبه سودا هم میشه همون غلظت خون که منجر میشه به غلبه سودا در مغز. فرد افکار وسواسی پیدا میکنه. وقتی حتی این فرد دچار سوء تفاهم‌های زیادی میشه، حتی بهش سلام هم که بکنی میگه این یه منظوری داشت، دیدین چه شکلی سلام کرد، این بی‌طمع نبود و خیلی از این سوء تفاهم‌هایی که ممکنه براش به وجود بیاد و خیلی هم آزاردهنده است. وقتی میشه با کنار گذاشتن یک نوشیدنی مثل چای سیاه این همه ما پیشگیری از بیماری‌ها و درمانش رو داشته باشیم. یکی از کامنت های زیبایی شما دوستان که برامون تجربتون گذاشته بودین خیلی برای ما جالب بود، گفتیم بهتون بگیم، به درد خیلی خواهد خورد. ایشون میگفتن من طبق تجربه متوجه شدم هر زمان چای سیاه استفاده میکنم بعدش یک حالت هوایی خاصی دارم و دچار رفلاکس میشم. میگه وقتی اطرافیانم اینو بهشون میگفتن که نه، چای سیاه این همه خاصیت داره، همچین چیزی نیست، شما دچار خیالات شدیم. به هر حال ایشون طبق تجربه چون خیلی اذیت میشدن دیگه چای سیاه استفاده نمیکنن و طی مدت 10 الی 15 روز این مشکلشون کاملا حل میشه. میخوام بهتون بگم چای سیاه اگه به افراط استفاده کنیم، هر روز باشه که خیلی ها میگن من روز هست که 20 فنجان چای میخورم، منجر میشه به یه سری لکه های کوچیکتر از عدس روی پوست. کلا پوست تیره تر از اون حالت طبیعیش میشه و جالبه کسانی که 2 هفته چای نمیخورن چندین درجه پوستشون روشن‌تر میشه. معده ضعیف‌تر میشه چون حالت اسیدی چای سیاه داره و ما هرچی میکشیم از سردی و اسیدی بودن بدن هست. کلاً داستان سر همینه. هر ماده غذایی که بدن رو سرد و اسیدی کنه باعث میشه برامون مضر باشه که چای سیاه جزو همون نوشیدنی هایی هست که بدن رو سرد و اسیدی میکنه. معده ضعیف و ضعیفتر میشه، اسید خیلی بالا میره و غذا خوب هضم نمیشه و اگه قرار بوده غذایی که 2 ساعت هضم بشه، جذب بشه، از معده خارج بشه، منجر به این میشه که چندین ساعت توقف میکنه تو معده و بعدم رفلاکس و برگشت اسید به مری خواهیم داشت. خشکی مفاصل این خیلی ملموس هست. کسانی که وقتی میشینه بلند میشه پاهاش صدا میده، زانوهاش صدا میده، این یعنی اینکه دچار خشکی مفاصل شده. و باز هم اگه این دوستان 4 تا ماده غذایی که یکیش چای سیاه هست استفاده نکنه مشکلش حل میشه. ما داریم مراجعه کننده هایی که کمردرد هستن، پادرد هستن، رفلاکس معده داره و خیلی چای سیاه روی استخوان اثر منفی میذاره. بعد ما بهشون توصیه میکنیم شما 4 تا ماده غذایی استفاده نکن. چای سیاه، مرغ، شکر سفید و ماست به افراط کاری نداره، فقط کافی که 2 هفته تست بزنیم ببینیم چه اتفاقی میفته و همون افراد بدون اینکه هیچ کار خاصی کرده باشن، داروی خاصی خورده باشن، مشکلشون برطرف میشه.
و نکته که فراموش نکنم، کسی که خیلی کف دستاشون عرق میکنه، یک عرق افراطی که حتی قادر نیست دیگه خودکار دستش بگیره، به قدری دستشون عرق میکنه، پرهیز داشته باشن از این 4 ماده غذایی، مخصوصا چای سیاه، مشکلشون برطرف میشه. عارضه مهم بعدی که ایجاد میکنه باعث ایجاد سنگ‌های اگزالات میشه. چون چای سیاه اگزالات اسید داره، رسوب میکنه و از این سنگ‌ها تشکیل میشه. ضمن که چای سیاه ترکیبات حلقوی آروماتیک داره که این هم منجر به برخی از سرطان‌ها، مخصوصا سرطان سینه میشه. چای سیاه باعث دفع منیزیم از بدن میشه. وجود منیزیم برای بدن ما بسیار و بسیار ضروریه. جزو اون املاح و مواد معدنی هست که اگه تو بدن ما نباشه، یعنی کمبود منیزیم بدن مستعد مبتلا شدن به انواع سرطان ها میکنه. به خاطر همین هم هست کسی که کمخونی داره، ناخن‌های شکننده‌ای داره، دیدش اومده پایین‌تر، یعنی دچار ضعف بینایی شده و کلا کم انرژی هست، ما بهشون توصیه میکنیم شما چای سیاه نخور، اما در کنارش استفاده کن از روزانه 1 قاشق مرباخوری شکر سرخ که سرشار از منیزیم هست و این مشکل رو به راحتی حل میکنه. یبوست مادر بیماری هاست، هرچه بهش بپردازیم باز هم کمه. تو درمان و پیشگیری تمام بیماری ها لازم و واجب هست که رفع یبوست انجام بشه. چای سیاه به مرور حرکات دودی شکل روده ها رو کند میکنه و منجر به این میشه که فرد به راحتی اجابت مزاج نداشته باشه. در کنار یک رژیم غذایی پرفیبر و کم کردن چای سیاه، این مشکل هم قابل حله. کمخونی و کمخونی، اصلا کمخونی موضوع کوچیکی نیست. فردی که کمخون هست انرژی به اندازه کافی نداره، خوش اخلاق نیست، خوشخو نیست، نوسانات اخلاقی داره، گاهی خوشحاله، گاهی غمگینه. همه اینا برمیگرده به این که به اندازه کافی آهن تو خونش وجود نداره. تانن موجود در چای سیاه میچسبه به مولکول آهن و باعث میشه دفع بشه، یعنی به راحتی جذب بدن نشه و باعث پوکی استخوان هم میشه و متاسفانه عدم جذب کلسیم هم به خاطر چای سیاه هست. خیلی وقتا این برامون پیش اومده، ما از مراجعه کننده میپرسیم شما چای سیاه زیاد استفاده میکنیم؟ میگه بله، و بعد بهشون میگم خب شما خشکی مفاصل داری، توده استخوانی ضعیفه، خیلی زود عصبانی میشی، لرزش دست داری، عرق میکنی. یهویی خیلی متعجب میشه، میگه شما از کجا میدونید؟ این چیز سختی نیست، معادله‌ای که هست، شما بگو چی میخوری تا من بگم تو کی. ما هر ماده غذایی که استفاده میکنیم روی روحیات ما اثر میذاره و منجر به یه سری از بیماری ها میشه که تشخیصش کار سختی نیست. اگر هم آریتمی قلبی دارین، چای سیاه رو خیلی جدی بذارید کنار و جایگزین‌هاش استفاده کنید که من حتما بهتون میگم. خیلی متفاوت هست ما وقتی که داریم یه نوشیدنی رو استفاده میکنیم که باعث ضعف ماهیچه‌های قلب میشه، یا این که نوشیدنی داریم استفاده میکنیم که باعث تقویت ماهیچه‌های قلب میشه. ما میتونیم با جایگزین کردن چای بهسیب که تو این قسمت میخوایم بهش بپردازیم هم پیشگیری داشته باشیم هم درمان. چای بهسیب فوق‌العاده است، خیلی بی‌نظیره از این جهت که بهترین تقویت کننده ماهیچه‌های قلب هست. قلب خون رو پمپاژ میکنه به همه قسمت‌های بدن. اگه به اندازه کافی قوت داشته باشه، این اتفاق راحت تر میفته و فرد شادتر و بانشادتره، چون خونرسانی بهتر داره به مغزش انجام میشه، به همه اندام ها بهتر داره خونرسانی انجام میشه و منجر به یک نشاطی میشه. درست کردنش هم کار سختی نیست. شما میتونید به یا سیب یا هر کدوم از اینایی که دارید رنده کنید و بذارید خشک بشه و بعد داخل یه ظرفی روی شعله مستقیم گاز بذارید بدون اضافه کردن هیچ چیزی و اجازه بدید که این تف بخوره. شما میتونید همزمان هم بزنید تا یک نواخت رنگش تغییر کنه. زمانی که قهوه‌ای شد این دیگه آماده است. حالا شما میخواید خوش‌طعمش کنی، یه ذره دارچین هم بهش اضافه کن. اگه دچار مشکلات قلبی از جمله گشادی دریچه میترال هستی، میتونی یه خورده زعفران هم وقتی چایتو دم کردی اضافه کنی تا یک دمنوش فوق‌العاده تقویت کننده قلب داشته باشی.
ضمن که این چای تقویت کننده سیستم دفاعی، رفع یبوست میکنه، طبعش بسیار معتدله و همون طبع معتدلش کمک میکنه به این که به همه مزاجها سازگار باشه. یعنی شما هر مزاجی دارین چای بهسیب رو راحت استفاده کنید. اینجاست که میگیم شما برو روزی 20 تا لیوان از این چای بخور، مشکلی برات به وجود نمیاد، ضمن اینکه بدنتون هم هیدراته میکنه. اما قسمت تلخ این ماجرا اینه که تنها خوردن اون چای سیاه نیست، در کنار چند حبه قند استفاده میشه و اون اسانس ها و عطرایی که داره به این چای ها اضافه میشه. چای سیاه فراوری میشه و در نهایت انواع اسانس ها و طعم دهنده‌های شیمیایی بهش اضافه میشه که ظاهرا بهش میگن مجازه، اما کاملا غیر مجازه و مسائل مشکلات تنفسی رو برای افراد به وجود میاره. خیلی میگن خب پس اگه چای سیاه مضر هست، من چای سفید میخورم، چای سبز استفاده میکنم که آنتی اکسیدان هم داره. بله درسته، آنتی اکسیدان داره، اما اون فراوری که روش انجام میشه آنتی اکسیدان های خودش رو از دست میده. ضمنی که چای همونه، چای سیاه تخمیر شده، اکسید شده، اما چای سفید و چای سبز براش این اتفاق نیفتاده، ولی حامل تمام این مضرات چای سیاه هستش. خب بپردازیم به فوایدش. آنچه که خداوند در طبیعت آفریده نمیتونه بدون علت باشه. چای سیاه جزو گیاهان دارویی محسوب میشه و به عنوان یه دارو ما میتونیم گاهی وقتا ازش استفاده کنیم. مثلا اگه دچار اسهال شدید و این بند نمیاد، دارو روتون جواب نمیده، چون اسهال بهتره که یک تایمی بهش فرصت بدیم تا روده ها پاکسازی بشه. بعد از گذشت چند روز از اسهال میشه خیلی سریع و اورژانسی این موضوع رو حل کرد. فقط کافیه یه قاشق غذاخوری سرخالی پودر چای سیاه رو با یک فنجان آب سرد میل کنید، قورت بدید، منظورم اینه. خیلی سریع اسهالی رو بند میاره. یا اینکه اگه دچار عفونت چشم هستین، گاهی وقتی صبح از خواب پا میشیم متوجه میشیم یه ترشحات سفید رنگ تو چشم هست که نشون از یک عفونت چشم داره. خیلی بچه‌ها درگیر این مشکل میشن. میشه چایی که بدون اسانس و مواد شیمیایی هست پررنگ یا دم کنیم یا اینکه بجوشونیم، داخل قطره چکون چند قطره که استفاده کنی یک ضد عفونی کننده قوی میتونه عمل کنه. یا اینکه دستتون بریده میتونید با شستشو بدین. یا اینکه خارج از شهر هستی، جایی هستی که خیلی حشرات هستن، فقط کافیه که چای سیاه رو دود کنید و سریع فراری میده و محیط پاکسازی میکنه. نظرتون رو راجع به این ویدیو برای ما بذارید، از اینکه از کدام کشور دارین ویدیوی ما رو میبینید. اگه تجربه‌ای دارید راجع به ترک چای سیاه یا اینکه سوالی دارین در مورد بیماری هاتون، حتما ازمون بپرسین تو کامنت ها. ممکنه گاهی وقتا یه چند روز زمان ببره جواب سوالاتتون رو بدیم، اما تو اولویت کار ما هست و ما حتما جواب سوال شما عزیزان خواهیم داد. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید. ما به علت بیماری ها میپردازیم و راهکارهای ساده و اجرایی به عزیزان میدیم که میتونن کاربردیش کنن و مشکلات خودشون رو حل کنن.